زمان رفت و زان آدم از چند رنگ، به هر جای گردون نهادند چنگ. خرد خفتگان ره به صحرا زدند، به خاک بیابان شناور شدند. چو با سوسمار و ملخ زد نشان، چنین قوم نامیده شد تازیان. وزان سوی قومی دگر بی نظیر، عزیز و شریف و نجیب و دلیر. به گلخانه این فلک پا گشود، حقوق بشر را به دنیا سرود. ز پندار و کردار و گفتار نیک، زبان زد به نیکی شد از کار نیک. نشستن درون بهشتی برین، که نامیده شد مرز ایران زمین. زمان از پس روزگاران گذشت، دل تازی از ما پر از کینه گشت. به ناشکری از هدیه کردگار، زد آخر گلوی خرد را به دار. چپاول ز کشتار آغاز شد، دهانش به مفتی خوری باز شد. چو ثروت ربود از شبیخونگری، به پا کرد با رهزنان لشکری. چنین کرم بی شرم صحرانشین، به سر داشت رؤیای ایران زمین. زمانی که لشکر به ایران رسید، خردخانه ها را به آتش کشید. چو اجدادمان به اسارت گرفت، به خون نیاکانمان طهارت گرفت. وزان پس دگر عشق از یاد رفت، نکویی در این خاک برباد رفت. چنین بی خرد قوم صحرا نورد، به ما دین به شمشیر تحمیل کرد. چگونه شد این زندگی پشت رو، تفو بر تو ای چرخ گردون تفو. نه هر یک ز ما زندگانی کند، چو تازی به ما حکمرانی کند. به هر کشور آزادی ارماندنیست، به کوهی غیر از خرد بسته نیست. خرد جسم و روح و جان توست، خرد مذهب و دین و ایمان توست. خرد هم تو را پدر هم تو را مادر است، خرد در تو نیکوترین رهبر است. تو را فاش رازی دهم کم نظیر، به دل اندرون این سخن گوش گیر. وجودی به تاریخ شد جاودان، که اندیشه را داد چشم و زبان. نمیرم دگر تا قیامت دمی، که در قلب مردم نشستم همی.